رج هفتمو من ترجیح دادم از یه رنگ دیگه استفاده کنم، چون تا حالا گرد بوده، از این بعد مربع میشه. شما به سلیقه خودتون میتونید یه رنگ ببافید، میتونید از رنگ‌های دیگه هم استفاده بکنید. از همونجا که تموم کردیم شروع میکنیم به بافت. به این صورت 4 تا زنجیره میزنیم، چون قراره دوباره ما پایه های دوب ببافیم. 1 2 3 4 و تمام این پایه ها رو قراره با هم ادغام بکنیم. یه پایه دوبل اینجا بافتم، دومی، پایه دوبل سومی، تمام اینا رو نیمه میبافیم. به این صورت. هفت پایه دوبل نیمه میبافیم. به این صورت. وقتی که بافتیم همه اینا رو یه جا کور میکنیم. هفت زنجیره میزنیم، 2 3 4 5 6 7 میایم روی این زنجیره ها یه پای کوتاه میزنیم. دوباره 7 زنجیره میزنیم، روی زنجیره های بعد دوباره یه پای کوتاه میزنیم. 7 زنجیره، دوباره روی این پایه هامون پایه ادغام میزنیم. نیمه میبافیم، نگه میداریم، دوباره پایه بعد، دوباره روی همه پایه ها یه پایه دوبل نیمه میزنیم. هفت پایه دوبل نیمه میزنیم. به این صورت دوباره همینا رو جمع میکنیم. دوباره 7 زنجیره، روی این زنجیره ها میزنیم، دوباره 7 زنجیره، روی زنجیره بعدی 7 زنجیره، دوباره تکرار میکنیم. رسیدیم به پایان رج 7. 3 تا زنجیره زدیم، یه پایه بلند میزنیم به شروع رج. به صورت رج 7 مونم تموم شد. شروع رج 8 رو با 7 زنجیره شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و وصل میکنیم به زنجیره های بعد. به این صورت اینجا با یه پای کوتاه وصل میکنیم. اینجا 2 تا زنجیره میزنیم و 7 پای بلند اینجا میبافیم توی زنجیره های بعد. 1 2 3
4 5 6 و 7. دو تا زنجیره میزنیم، وصل میکنیم به زنجیره های بعد. 7 زنجیره میزنیم، 3 4 5 6 7. از بالای ادغامیامون ظرف وصل میکنیم به زنجیرهای بعد با یه پای کوتاه. دوباره 7 زنجیره میزنیم، 4 تا دوبل میزنیم روی زنجیره های بعد. 1 2 3 4. هفت زنجیره میزنیم، دوباره 4 تا دوبل دیگه همون جایی که 4 تا دوبل قبلی رو زدیم میزنیم همونجا. به این صورت این 4 تا دوبلامون گوشه کار قرار میگیره، یعنی قراره موتیومون بشه مربع. دوباره 7 تا دیگه زنجیر میزنیم، 2 3 4 5 6 7. با یه پای کوتاه وصل میکنیم به این زنجیرهای بعد. دوباره 7 زنجیره، 2 3 4 5 6 7. پای ادغامی ها رد میکنیم، میزنیم به زنجیره های بعد. 2 تا زنجیره میزنیم و 7 تا پای بلند میزنیم توی زنجیره های بعد. 1 2 3 4 5 6 7. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم به زنجیرهای بعد. به این صورت این پای دوبلامون گوشه کار قرار میگیره. همین کار رو تکرار میکنیم. الان ما رج 8 رو تموم کردیم. من فقط خواستم اینجا یه توضیحی به شما بدم، چون موتیفمون اولش گرد بود بعد مربع شد. این 2 تا پایه های بلند جدا جدا دوبل این گوشه ها خورده و این باعث شده که مربع بشه. حواستون باشه که اشتباه نکنیم. 7 هم پایه های کوتاه تو 4 سمتش خورده. به این صورت رج بعدو، رج آخر رج 8 3 تا زنجیره میزنیم و با یه پای بلند وصل میکنیم به شروع رج 8. به این صورت رج 8 مون اینجا تموم میشه. رج 9 مون رو با 7 تا زنجیره شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7.
میزنیم روی رج زنجیرهای قبل. دوباره 7 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 به این صورت. اینجا 7 پایه بلند داشتیم. روی پایه های بلند پایه بلند میزنیم 4 تا، ولی کامل نمیبافیم، ادغامش میکنیم. نیمه میبافیم و ادغامش میکنیم. 2 تا، 3 تا و 4 تا. وقتی این نیمه بافتیم اینا رو با هم ادغام میکنیم. 7 زنجیره میبافیم. 1 2 تا 3 4 5 6 7. این پایه آخری رو که زدیم اونو مشترک میزنیم با اون یکی. همونجا دوباره یه پایه بلند میزنیم، پایه های بلند بعدم میزنیم، دوباره با هم ادغام میکنیم. نیمه میبافیم، ادغام میکنیم. هفت زنجیره، روی زنجیرهای بعد یه پای کوتاه، دوباره 7 زنجیره، روی پایه های بعد دوباره یه پای کوتاه، 7 زنجیره، میایم روی این 4 تا پایه هامون که بود دوبل بافته بودیم، اینا رو 4 تا پایه دوبل نیمه میبافیم، دوباره با هم همه رو ادغام میکنیم روی پایه های دوبل قبلی. 1 اینا گوشه کار قرار میگیره. 2 3 و 4 به این صورت. دوباره اینا رو با هم ادغام میکنیم. 7 زنجیره میدیم. کلا این رج آخر تمام زنجیره هاش 7 تاییه. این وسط 7 زنجیره داشتیم، دوباره 4 تا دوبل ادغام شده اینجا میبافیم. 1 2 3 و 4 تا. هفت زنجیره میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و تکرار میکنیم همه کار. 1 2 3 و 4 تا به این صورت. 7 زنجیره میبافیم. و روی پایه های دوبل قبلیمون دوباره 4 تا پایه دوبل ادغام شده میبافیم. هفت زنجیره، روی زنجیرهای قبل رج قبل دوباره 7 زنجیره، روی زنجیره ها پای کوتاه میزنیم.
7 زنجیره. میایم دوباره روی این پایه های کوتاهمون 4 تا پایه کوتاه ادغام شده میبافیم. 1 2 3 4 7 زنجیره. و دوباره 4 تا پایه ادغام شده که این دونه وسط مشترک بود. 1 2 3 4 و این کار رو تکرار میکنیم. به پایان رج 9 این موتیف ما همینجا تموم میشه. قسمت آخرش رو 7 زنجیره میبافیم و وصل میکنیم به شوره رجب. اینجا یه زنجیرم میزنیم و نخمون رو قطع میکنیم و بافتمون اینجا میکشیم بیرون به این صورت. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.